سام نریمان جهان پهلوان بود، پهلوان پهلوانان و فرمانروای سرزمین بزرگ نیمروز، سرزمین یلان دلاور و سواران جنگاور، تازنده بر گردونه‌های زرین و تازیان گزین. و سام سوار را تبار از جهان پهلوانان بود، پهلوانان 7 کشور، فرمانروایانی بزرگ، بخشنده و دادگر و پاسداران سرزمین آزادگان به مردی و مردمی. چهل سال بر سام نریمان گذشت و فرزندی نیاورد. جهان پهلوان شب و روز اندوهگین و پریشان در اندیشه بود که مبادا سترون باشم، مبادا با مرگ من آتش پاک دودمان جهان پهلوانان سرد و خاموش شود و پس از من نه هیچ نام و نشانی از خاندانم بر جای ماند و نه دیگر جهان پهلوانی از ایران زمین برخیزد. ستاره بینان توران زمین همه جا پراکندند که اختر بخت سام را تاریک دیدند و فرو میرنده. تورانیان دشمن از این داستان شادی ها کردند. ایرانیان بر بخت سام سخت بیمناک شدند، دست به نیایش بردند و نیازها کردند تا آفریدگار سام نریمان را فرزندی ببخشد. جهان پهلوان از اندوه دوستان رنج بسیار می برد. در نگاه یاران سخنی بود که بر لب نمی آوردند. تا روزی موبد پیر به زبان آمد: جهان پهلوانا، همسری بگزین برومند تا پسری بیاورد. و سام اگر می‌خواست شاهزادگان 7 کشور به جان خواهان همسریش بودند. اما در شبستان جهان پهلوان نگاری بود خورشید چهر، سیاه موی و بلند بالا و سام به جان دوستدار آن ماه روی بود و هم از او امید فرزند داشت. سرانجام آرزوی سام برآمد و از بانوی خود شنید که چشم به راه فرزندی است. به این نوید جهان آفرین را سپاس به جای آورد. ماهی از باروری بانوی سام نگذشته بود که 6 ماهه آبستن می نمود. جهان پهلوان در انتظار زادن فرزند بیتاب بود و نگران. زمان بر او آهسته‌وار می گذشت و دیر انجام. هر روز ماهی می نمود و هر ماه سالی. دایه پیر به سرافرازی می گفت که از جهان پهلوان جز جهان پهلوان نزاید و پرستاران شگفتی ها می کردند که بانوی ما بدین بار گران آبستن کودکانی توامان است. در تن مادر اما یک دل در تپش بود و یک تن در جنبش. روز زادن جهان پهلوانی دیگر فرا رسید و شبستان خفته در جنبش آمد. بامدادان فریاد نوزاد در تالار پیچید.
خسته اما خرسند پرسید پسر است؟ و دایه به سردی گفت آری. مادر به درد نالید و به تلخی گریست. 7 زن پرستار از شگفتی خیره بر جای مانده بودند. دایه پیر به نجوا گفت درها را ببندید. به چهره خورشید تابنده است، ولیکن چون پیران سپید موست، سپید موی سیاه چشم. شگفتا، من چون این ندیدم و نشنیدم. چه تنی نقره خام است، چه برز و بازویی تهمتنی است. دایه گفت هیچ کس از این داستان با کس سخن نگوید تا چاره کار کنیم. هفت شبانه روز زنان شبستان به چاره اندیشی آن راز را پنهان نگاه داشتند. سرانجام دایه پیر گفت هیچ چاره نیست، باید جهان پهلوان را از این راز آگاه کرد. روز بر سام یل فرخنده باد، بختش بیدار دشمنانش خوار. جهان پهلوانا شاد باش که به آرزویت رسیدی، بانوی ماه رویت پسری زاده است. پهلوان بچه‌ای شیردل که با همه خردی نشانها از دلیری پدر دارد. زیباست و برومند، بر او یک اندام زشت نیست. چهرهش بهشتی است و موهایش چون نقره خام، و این تنها عیب آهوی اوست. سام برآشفت چه میگویی؟ سپید مو؟ شگفتا. دایه سر فرود آورد که هرچه هست بخشش آفریدگار است. پهلوان اندیشه کن، خوب اندیشه کن. شگفتا، پیر سر است. شاید گناه کردم، گناهی بزرگ. ای برتر از کژی و کاستی، اگر من گناه کردم و آیین اهریمن آوردم، مرا در نهان ببخشای و رسوای مردمان مکن که جانم از شرم تیره شد. چون بزرگان و پهلوانان از این بچه بدنشان بپرسند چه بگویم؟ بگویم بچه دیو است، دد است، پلنگ دورنگ است یا پریزاده؟ بزرگان جهان بر من میخندند و آشکار و نهان سرزنشم میکنند. زمانی نمیگذرد که ایران زمین پر از گفتگوی این بچه دیو میشود. از این ننگ باید از آفرین مردم بگذرم و به جای دیگر بگریزم. زود این بچه دیو را بردارید و از این بوم و بر دور بگذارید تا چشم هیچ کس بر او نیفتد.
سواران سام روزی سحرگاه به البرز کوه رسیدند. کوهی بلند از خاراسنگ، ستیغش بر اوج آسمان و دور و بیگانه از چشم مردمان. سواران کودک را بر تخت سنگی گذاشتند و بازگشتند. زمانی دراز گذشت. آن پهلوان زاده بیگناه شب و روز گرسنه و بی پناه در آفتاب و باد و باران گریان بود. سیمرغ شاه پرندگان، آن مرغ دانای سخنگو که هفت آسمان به زیر پر اوست، برای شکار خروشان از آشیانه بیرون آمد. بر بالای البرز کوه کودکی شیرخواره دید، برهنه و بی پناه. گهواره‌اش خارا، دایه‌اش خاک، زمین از گرمای آفتاب دریای جوشنده بود. سیمرغ از ابر فرود آمد و چون به شکار چنگ پیش برد، خداوند چنان مهری به آن مرغ دانا داد که اندیشه شکار از یاد برد. بچه سیمرغ ها از گرسنگی بیتاب چشم به راه مادر بودند. این شکار نیست، آدمی زاده است بیگناه که رنگ سپید از سیاه نمی شناسد. خیشان این کودک شیرخوار مهر و پیوند از او بریدند و بخاری در کوهش افکندند. نه مادری، نه دایه‌ای و نه گهواره‌ای. بچه سیمرغ ها از مهر بر آن کودک خوب چهر خیره ماندند و گرم نوازش و بازی گرسنگی از یاد بردند. زمانی نگذشت که سیمرغ با خوردنی های فراوان باز آمد و این پاداش مهر سیمرغ بود. سیمرغ کودک را دستان زند نامید و سیمرغ بچه ها دستانش نامیدند. دستان هر روز برومندتر می شد و زیباتر. روزها به گردش بر بال سیمرغ می نشست. سیمرغ او را زبان آدمیان آموخت و آیین شکار و دانش‌های بسیار. زمانی دراز گذشت و آن کودک خرد پرمایه گشت.
روزی گذار 3 مرد راه گم کرده به البرز کوه افتاد. دوستان، آن جایگاه برکشیده بلند بر اوج آسمان را ببینید و آن جوان سیمندام بلند بالا را به بالای سام نریمان است. شگفتا که گیسوانش سپید است. 3 مرد مسافر شهر به شهر گذر کردند و به هر جای این داستان پراکندند که بر ستیغ البرز کوه جوانی دیدیم بلند بالا، برش کوه سیمین تنش پیلوار، گیسوان سپیدش تا میان رسیده و پلنگین پوشیده، جوانی به بالای سام. این خبر به گوش سام رسید. یاد فرزند داغ دل جهان پهلوان را تازه کرد. شبی برآشفته از کار زمانه به داغ دل خفته بود. در خواب دید که از هندوستان مردی سوار بر اسب تازی به سویش شتافت و او را به زنده بودن فرزند مژده داد. سام برآشفته از خواب موبدان را فراخواند. گفت: ای دانایان، از این خواب چه در میابید و از آن جوان سپید موی چه میدانید؟ موبدان از پیر و جوان سام را سرزنش ها کردند. موبد بزرگ گفت: تو پیمان پروردگار بخشنده را شکستی و آن کودک بی پناه را در کوه افکندی و موی سپیدش را مایه بدنامی دانستی. اکنون از یزدان پاک پوزش بخواه، کمر بربند و به جستجوی فرزند برخیز. اکنون بروید و بیاسایید یاران تا فردا چاره کار کنیم. شب چون تیرگی بر جان فرو نشست، سر سام از خواب گران شد. در خواب چنان دید که از پشت کوه هند درفشی بلند برافراشتند و جوانی خوب روی پیشا پیش سپاهی گران پدیدار شد. جوان را موبدی همراه بود و خردمندی. موبد زبان برگشاد که ای مرد بی باک بداندیش، اگر موی سپید بر مرد عیب و آهویی است، سر و ریش خود ندیده ای که سپید است؟ ای مرد، تو از مهر هیچ نشان نداری، بی مهری، سنگ دلی، ناسپاسی. سام و سواران بامدادان به البرز کوه رسیدند. جهان پهلوان کوهی دید سر به ثریا کشیده، بر ستیغ کوه آشیانه‌ای برافراشته و جوانی بلند بالا و سپید موی بر آن جایگاه ایستاده. به دیدار فرزند خواست از کوه بالا رود، لیکن جنبنده ای را جز سیمرغ بدان جایگاه راه نبود. جهان پهلوان پیشانی بر خاک مالید و دست به آسمان برداشت که ای برتر از خورشید و ماه، این بنده پرگناه را ببخشای که به درگاهت شرمنده‌ام
و مرا به دیدار فرزند یاری ده. سیمرغ از فراز کوه نگاه کرد و به دیدن سام و همراهان گفت ای دستان، سام یل پهلوان جهان در جستجوی تو به این کوه آمده است که فرزند اویی و مایه آبروی پدر. رواست که تو را بردارم و پیش او بگذارم. دستان جوان با دلی اندوهگین و چشمی گریان گفت مگر از من سیر شده ای که مرا از خود میرانی؟ سیمرغ گفت ای جوان، اگر نیک بنگری در آنجا بر زمین تاج و تخت شاهی و آفرین مردمان بهره توست. ای سیمرغ، آشیانه تو تخت رخشنده من است و پرهای تو تاج شاهانه من. مرا به تخت و تاج نیازی نیست. سیمرغ گفت اگر تخت و تاج و آیین شاهان ببینی، شاید این آشیانه دیگر به کارت نیاید. اکنون پری از من با خود ببر که سایه فر من خجسته است. اگر بر تو سخت گرفتند و با تو به سردی سخن گفتند، پر مرا بر آتش بیفکن. من در زمان چون ابر سیاه فرود می آیم و تو را بی آزار به این جایگاه می آورم. جهان پهلوان به دیدن فرزند فریادی کشید و از شوق گریست. سر پیش سیمرغ خم کرد و گفت ای شاه مرغان، درود بر تو. تو را پروردگار از آن ارج و هنر داد که فریاد رس درماندگان باشی. جاودانه نیرومند بمان. سام آنگاه در سراپای فرزند به ستایش نگریست و او را سزاوار تخت کیانی دید. دل پهلوان از شادی چون بهشت برین شد. پس تنش را در قبای پهلوانی پوشاند و فرزند را زال زر نامید.